مثلث برمودا نامی است که با اینکه سالهاست برای همه ما آشناست، اما هنوزم که هنوز است اسرار زیادی در مورد آن وجود دارد که ناشناخته است. مثلث برمودا در واقع منطقه در اقیانوس آتلانتیک بین برمودا، پورتوریکا و فلوریدا است که به ناپدید کردن کشتیها، قایقها و هواپیماها و به طور کلی هرچی که در آن منطقه و یا برفراز آن منطقه باشد شهرت دارد. تاکنون بیشتر از 1000 کشتی و هواپیما در این منطقه ناپدید شده. آیا واقعا نیروی خاصی در این منطقه وجود دارد یا همه اینها دروغ‌های بیش نیست؟ در ابتدا بد نیست بدانی که صندوق جهانی طبیعت در پژوهشی در سال 1997 فهرست 10 منطقه خطرناک برای کشتیرانی را اعلام کرد که مثلث برمودا اولین آنها بود. از دهه 1600 تا حالا بیشتر از 1000 کشتی و هواپیما و بیش از هزاران انسان در مثلث برمودا ناپدید شدند و به همین دلیل به این منطقه مثلث شیطان هم میگویند. منطقه پورتوریکو، برمودا و فلوریدا در اقیانوس اطلس با هم تشکیل منطقه مثلثی شکل دادند و به این منطقه مثلث و چون به جزیره برمودا نزدیکتر از دو منطقه دیگر است مثلث برمودا میگویند. چه بتوانی رد پای شیاطین را در اطراف برمودا پیدا کنی، چه نه در اینکه ذات برمودا با اسرار و رمز و رازهای زیادی گره خورده است، هیچ شکی نیست. اولین باری که خطرناک بودن این مثلث بر همه محرز شد زمانی بود که یک کشتی با 300 نفر در آن غرق شدند. هیچ نشانه ای از هیچ کدام از سرنشینان و حتی لاشه های کشتی کشف نشد و حتی کشتی در این منطقه و در نزدیکی های آن هیچ گونه هشدار خطری به مرکز کنترل ارسال نکرده بود. رئیس جمهور آن زمان آمریکا گفته است تنها خدا و دریا می داند که چه اتفاقی برای آن کشتی بزرگ رخ داده است. بعد از آن حادثه بزرگ دو کشتی دیگر نیز در این مثلث غرق شدند و باز هم چیزی از آنها کشف و ضبط نشد. بعد از رخداد 1341 یک بالگرد با سرنشینانش برای کشف لاشه ها به بالای این مثلث قرار گرفت، اما این بالگرد هم ناپدید شد و گزارش های بعدی به گونه‌ای بود که چنان کشتی ها و بالگرد ها در این منطقه غرق و ناپدید می شوند که دیگر برای مدتی هیچ گونه تحقیقی در این منطقه صورت نگرفت. سپس در سال 1950 روزنامه نگاری به نام جونز مقاله‌ای منتشر کرد که در آن خبر از ناپدید شدن کشتی‌ها و هواپیماها در سواحل فلوریدا و ناپدید شدن 32 مسافری که سوار بر هواپیما در سان ژوان پورتوریکو بودند می‌داد. با این حال ظاهراً کلمه مثلث برمودا برای اولین بار در سال 1964 توسط نویسنده‌ای به نام وینسن گادیس به کار برده شد و از آن زمان بود که مثلث برمودا به آگاهی عموم رسید و خیلی زود اسمش در اسرارآمیزترین مکان‌های جهان آورده شد. این منطقه کماکان برای بشر خطرناک بود تا جایی که 5 ناو با سرنشینانش نیز در نزدیکی آن با اختلال در قطنما و مسیر شناسی مدت‌ها سرگردان بودند که در نهایت دچار کمبود سوخت شدند. این موضوع نیز موجب بدنامی و البته هراس انگیزتر شدن برمودا شد. کارلوس در کتاب خود با نام مثلث برمودا فرازمینی‌ها را مسئول ناپدید شدن پرواز 19 می‌دانند. ماجرای پرواز شماره 19 هنوز هم یکی از عجیب‌ترین و ناراحت کننده‌ترین اتفاقاتی است که به مثلث برمودا مربوط می شود. در روز 5 دسامبر سال 1945 5 فروند هواپیمای بمب افکن برای انجام یک ماموریت آموزشی از پایگاه نظامی در فلوریدا به هوا برخاستند، اما پس از مدتی دچار مشکلات فنی و جهت‌یابی شدند و به همین دلیل از پایگاه خود درخواست کمک کردند. هر 5 هواپیما مسیر خود را گم کرده بودند و هرچی بیشتر به دنبال خشکی می‌گشتند بیشتر به داخل پهنه اقیانوس فرو می‌رفتند. آخرین حرف‌های ضبط شده این پرواز مربوط به کاپیتان است که به افراد داخل هواپیما اطلاع می‌داد که به دلیل اتمام سوخت در حال فرود آمدن در اقیانوس هستند. نه تنها هر 14 خدمه این 5 هواپیما هیچگاه پیدا نشدند، بلکه 13 خدمه هواپیمای امدادرسان دیگری نیز که برای نجات جان این افراد فرستاده شده بودند هیچگاه پیدا نشدند.
کارول دورینگ یک قایق تجاری با 5 بادبان بود و در زمان خود مشهورترین وسیله حمل و نقل دریایی محسوب می‌شد. این قایق در یکی از سفرهای خود در ماه آگوست سال 1920 در حالی که محموله‌ای از زغال سنگ را حمل می‌کرد، مسیر خود را از ویرجینیا آمریکا به سمت ریو دی ژانیرو برزیل آغاز کرد و در دسامبر همان سال بدون برخورد با هیچ مشکلی محموله خود را سالم تحویل خریدار داد. اما در سفر بازگشت این قایق تجاری ناپدید می‌شود و در ژانویه سال 1921 در نزدیکی کارولینای شمالی دوباره پیدا می شود. نجات دهندگان کشتی پس از یافتن آن در می یابند که تمامی خدمه، وسایل جهتیابی، پرونده های کشتی و حتی دو قایق نجات آن ناپدید شدند. و این قایق تجاری تبدیل به کشتی ارواح شده است. با اینکه دولت ایالات متحده بررسی‌های زیادی را در مورد این کشتی انجام داد، اما هیچگاه گزارشات رسمی و نتایج تحقیقات منتشر نشدند. SSL فارو یک کشتی باری 240 متری بود که مسیر آن دقیقاً از مثلث برمودا می‌گذشت. این کشتی آخرین سفر خود را در دسامبر سال 2015 از فلوریدا به سمت پورتوریکو آغاز کرد. در این سفر 33 خدمه از جمله چند زن در کشتی حضور داشتند. گفته شده بود که یک طوفان گرمسیری نچندان بزرگ در مسیر حرکت کشتی اتفاق خواهد افتاد. اما مسیر کشتی به نحوی تنظیم شد که چند صد مایل از این طوفان فاصله داشته باشد، به طوری که هیچ خطری آن را تهدید نمی‌کرد. سفر این کشتی تا اواسط راه به خوبی انجام شد، اما ناگهان این طوفان کوچک به یک تندباد درجه 3 با موج‌هایی که تا 12 متر ارتفاع داشتن تبدیل شد. آخرین جملاتی که توسط میکروفون‌های موجود در کشتی ضبط شده نشان می‌داد که موتورها از کار افتاده‌اند و با خم شدن کشتی به یک سمت آب زیادی به داخل آن وارد می‌شود. با این حال کاپیتان دقایقی بعد اعلام می‌کند که جریان آب قطع شده و همه چیز تحت کنترل است. اما پس از این ارتباط به طور کامل قطع می‌شود و چند هفته بعد بقایای این کشتی در عمق 4600 متری کف دریا یافت می‌شود. اما آنچه که موضوع را مرموزتر می کند این است که تا به امروز هیچ گونه اثری از سیاست خدمی این کشتی یافت نشده است. در سال 2012 دانشمند به نام مایر ولاک هرمی شیشه‌ای را در عمق 2000 متری کف اقیانوس و با استفاده از امواج صوتی کشف کرد که به گفته خودش 3 برابر اندازه هرم بزرگ گیزا بوده است. به گفته این دانشمند این هرم شیشه‌ای می‌تواند مسبب گم شدن هواپیماها و کشتی‌ها در منطقه مثلث برمودا باشد. دکتر ولاک معتقد است که تحقیقات بیشتر در مورد هرم کشف شده میتواند اطلاعات زیادی راجع به مثلث برمودا به ما بدهد. در سال 2016 دکتر ولاک یافته‌هایش را در کنفرانس خبری در باهاماس ارائه کرد و جزئیات بیشتری در مورد اهرام کشف شده مطرح کرد. دکتر ولاک میگوید که این هرم میتواند نظریه مهندسین را ثابت کند که اهرام به عنوان منابع قدرت ساخته میشدند. همچنین میتواند وجود شهر گم شده آتلانتیس را ثابت کند و حتی میتواند معمای گم شدن کشتی‌ها و هواپیماها را که از قرن 19 ثبت شده حل کند. هرم‌هایی که در کف اقیانوس قرار گرفتن میتوانند باعث به وجود آمدن گرداب‌های شدیدی در اقیانوس بشوند که ظاهراً بر اثر تخلیه یک انرژی درونی ناشناخته به وجود می‌آیند. مطالعات دانشمندان حاکی از این است که در داخل این منطقه در اعماق آب کوههای نوکتیز، گودالها و دره‌هایی وجود دارد که ترس از این مکان را بیشتر می‌کند. طبق نظر یکی از دانشمندان روسی به نام ایگور یلتسوف، راز متان جامد زیادی در زیر مثلث برمودا وجود دارد و به خاطر فشار اقیانوس به شکل یک ماده یخی شکل درآمده است که به نام هیدرات گاز شناخته می شود. وقتی این ماده شروع به تجزیه شدن کند باعث به وجود آمدن حباب می شود و در نتیجه چگالی آب پایین می آید و کشتی ها به درون آب فرو می روند. دلیل دیگری که مطرح شده وجود ابرهای عجیبی است که در منطقه دیده شده اند. دانشمندان دریافتند که ابرها با بادهای سطح دریا که سرعتی بالغ بر 160 کیلومتر در ساعت دارند در ارتباطند. این بادها از نیروی لازم برای ایجاد امواجی با بیش از 14 متر ارتفاع برخوردارند که قدرت تخریب عجیبی دارند. در مثلث برمودا قطب مغناطیسی شمال و قطب حقیقی شمال وجود دارد و این میتواند به گمراهی کشتی‌ها بیانجامد. نمونه های زیادی وجود دارد که افراد ادعای این را داشتند که بر بالای این قسمت زمان معنی ندارد. به همین دلیل نظریه های فرازمینی مثل پرش زمانی یا سفر چند بعدی از این حقیقت نشأت گرفته است.
در سال 1492 کریستوف کلمب هنگام کشف قاره آمریکا در خاطرات خود از رویت یک شی پرنده ناشناس در این منطقه سخن به میان آورده است. در سال 2013 اتفاق جالبی که رخ داد، صندوق جهانی طبیعت که تا به حال برمودا را یکی از خطرناک‌ترین مناطق برای کشتیرانی می‌دانست، مسیرهای خطرناک اقیانوس‌ها و دریاها را اعلام کرد که به طور جالبی نتوانستیم نامی از مثلث برمودا را در آن ببینیم. به اعتقاد کارشناسان، مواردی که در اینجا اتفاق می‌افتد عجیب و ناشناخته نیست و در هر کجای دیگر جهان هم ممکن است چنین اتفاقی بیفتد. اما آنچه که حقیقت است، آمار تلفات در این منطقه است. طبق آمار، غرق شدن سالانه 20 کشتی و 4 هواپیما در این منطقه نشانه کاملا قابل درک برای این است که مطمئن شویم مثلث برمودا جایی خطرناک است. سپاسگزارم که با من همراه بودید. لطفاً برای دریافت ویدیوهای بیشتر ما را سابسکرایب کنید.